درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 13 می 2026 هست و روز چهارشنبه. طبق روال میخوایم بریم ببینیم که بازار امروز چجوری حرکت کرده. دیروز که به شدت نزول کرد، اخبار سی پی آی به نفع دلار بود و وقتی اخبار سی پی آی به نفع دلار میشه شاخص ها نزول میکنن. امروز اخبار مهم شاخص قیمت تولید کننده هستش. بریم ببینیم که اخبار به چه صورت بوده، بازار چجوری حرکت کرده و اینکه چجوری میتونیم امروز کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که من عینکم بزنم، بریم اخبار رو یه چک بکنیم. بله، میبینید که اخبار شاخص قیمت تولید کننده هستش که به نفع دلار بوده و خدمتتون عرض شود که به نفع دلار بوده و اینکه ببینیم که امروز بازار چطور میخواد حرکت بکنه. طبق روال میریم روزانه رو بررسی بکنیم. بله، میبینید که دیروز که با اینکه خیلی ریزش کرد همون قدم اومد بالا و برگشت و یک کندل پینبار صعودی بست، اما امروز مجدد داره نزول میکنه. به سقف 3 روز پیش نرسیده دیگه، یعنی سقف دیروز رو هم هنوز تاچ نکرده و به سقف خدمت شما عرض شود که پریروز هم نرسیده و باز نزول کرده. در حال حاضر حالا میگم نقطه مهم ما همون سقف پیروز هست که میتونه نقطه حساسی باشه و همینطور البته سقف دیروز. در حال حاضر فعلا که نزول کرده، باید دید که چطور میخواد عمل بکنه. خب تایم روزانه برای ما همین کفایت میکنه. ما میریم تایم 4 ساعته، میبینید که هنوز چالش توی همین لگی هستش که ما مشخص کردیم و بالای 50%ش دوباره خیلی محکم امروز اومده پایین، به 50% رسیده و دوباره داره میره بالا. خیلی بازار پرنوسان و جذابی هستش. حدوداً خدمتتون عرض شود که 17 دقیقه دیگه بازار باز میشه. توی تایم بس 4 ساعته هم من این فشردگی که دیروز مشخص کردم، ببینید دیروز همین فشردگی رو شیکوند، خیلی محکم اومد پایین اما خیلی به سرعت هم برگشت بالا. من اینا رو پاکش میکنم که خلوت بشه. اینجا الان توی این رنج هستیم دیگه، یه رنج اینجا مشخص شده. بذارید من اینا رو خلوت کنم، این رنج مشخصش بکنم که این سقفش هست و این هم کفش. در حال حاضر توی این رنج هستیم که تو دل این لگ اصلی هستش که میتونه حالا دیگه با شکست این سقف یا این کف حرکتش رو انجام بده. امروز فعلا نزول کرده خیلی، البته الان داره برمیگرده بالا هرچی که نزول کرده رو، ولی فعلا من احساس میکنم که ما بخوایم صعود بکنیم امروز بازار صعودی باشه که بخواد به سقف برسه. حالا ممکن هم هست که نزول بکنه، شاید هم حالا با این کندل هایی که زده نزول هم بکنه، ولی نمیدونم. حالا احساس میکنم که احتمال صعودمون هم بالا هستش. بریم تایم 1 ساعته. بله، تایم 1 ساعته لگ جدید زده. ما لگ جدید رو مشخص میکنیم. این سقفش هست، با همینم مشخص کنم این کفش هست، چون الان این لگ توی 1 ساعته توسط لگ دیگه ای شکسته نشده. دقیقا همینه دیگه، الان رسیده به 50% حدوداً، دوباره داره صعود میکنه. چه قدرتمند ریخت، چه قدرتمندم داره برمیگرده بالا. باید ببینیم که چیکار میخواد بکنه. اومد قشنگ این اف وی جی و این چند تا اف وی جی رو قشنگ گرفت، به این گره رسید. اینجام که دیگه اف وی جی نداره، احتمال صعودش خیلی زیاده. در حال حاضر این توی 1 ساعته توی این نقاط هستیم دیگه. بریم 15 دقیقه‌مون به چه شکله. بله، نکنید با اخبار دقیقاً ساعت 3:30 بروکر که اخبار منتشر شد چه گپی زد. با گپ نزول کرد ولی اومد گپ رو کاملا پوشون دیگه. الان در حال حاضر لگ مهم ما این سقفش هست و این کفش هست
خیلی قشنگ عکس العمل نشون داده. لگ این مهمی هست، بشکنتش میتونه که به سقف روز برسه. البته این سقف روز رو من اینجا مشخص میکنم، سقف دیروز مشخص میکنم، چون مثل دیروز خیلی نزدیکن به هم. این دیگه به نظر من خیلی معقول تره، چون اینجا خودش نقطه تصفیه حساب هست. در هر صورت بله کندل 15 دقیقه بسته هم شد، هم حدوداً 14 دقیقه دیگه بازار باز میشه و لگ مهم اینه. تو 15 دقیقه هم نقاط مهممون اینه دیگه. ببینید قشنگ رفت بالا، اومد به تعادل رسوند. اینجا هنوز FVG پر نشده، احتمال داره که بخواد بیاد به این برسه. اگر نزول بخواد بکنه و بعد بره بالا، باید ببینیم که چطور میخواد حرکت کنه. یه FVG هم اینجا داریم، اینا نقاط مهمی هستن. اینجا این اوردر بلاک قشنگ همپوشانی داره دیگه، میتونه به این اوردر بلاک برسه، چون محکم این سقف رو شکونده، میتونه معتبر باشه. بریم تایم 5 دقیقه خودمون که خیلی مهم هست برامون. خب بله بسیار پرقدرت، ساعت 3:30 یک گپ خورد بهش و با گپ اخبار رو نشون داد و یه ریزشی کرد. الان لگ مهم ما این هست، همون لگی که توی 15 دقیقه مشخص کردم هستش. خدا کنه فقط اینترنت امروز اذیتمون نکنه. این الان لگ مهم ما هست که روی سقف و کفش من میتونم که وارد معامله بشم. ببینید اینجا یه دونه FVG من مشخصش میکنم. این FVG میتونه که خیلی مهم باشه، چون با یه اوردر بلاک هم همپوشانی داره. این FVG به نظر من خیلی میتونه که مهم باشه، چون با این اوردر بلاک همپوشانی داره. باید ببینیم که این که میریزه، اگر خواست بریزه به این چه عکس العملی نشون میده دیگه، خیلی مهم میتونه باشه. و اینکه معامله دیروزمون رو ببینید. معامله دیروز ما، بله معامله دیروز ما آخر لگو گرفتیم دیگه. حالا شانس آوردیم که انجام شد. این معامله دیروز ما بود که حالا از اینجا که ریخ، من اینجا خیلی استرس داشتم که این نقدینگی ها رو برداره بره بالا. یه مقدارم هی اینترنت قطع و وصل میشد، یه قطع که میشد وصل میشد یه حرکت بزرگ کرده بود، من دیگه میترسیدم وارد شم. اینجام که خیلی محکم شیکوند، اینترنت هم قطع و وصل شد، بعد یهو نصف راه رفت. گفتم چون خیلی حرکت کرده احتمال داره که بخواد دوباره برگرده بالا، ولی دیگه زیر این کف دیگه دلو زدم به دریا دیگه. گفتم دیگه این احتمال داره که بخواد بیشتر نزول کنه. دیگه وارد معامله شدم طبق پلن و تونستم خوشبختانه که سودم رو بگیرم از بازار. خب حالا امروز هم ما سقف روز رو هم مشخص میکنیم. البته سقف همون دیروز مشخص میکنم، چون خیلی نزدیک هستن به هم. میتونه که نقطه تصفیه حساب باشه اینجا. این نقاط مهم ما هست. نقدینگی اینجا هست و میتونه حمله بکنه به سمت بالا. خیلی پرقدرت اومد گپ رو پر کرد. باید ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه توی باز شدن بازار. حدوداً 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه. اصلا بازار تمایلی به نزول نداره، میبینین؟ ولی اگر که بخواد بریزه خیلی پرقدرت میریزه دیگه. فعلا توی رنجه، داره زورای صعودیشو میزنه. شاید هم آخرین زورهای صعودیش باشه، شاید یه دونه کندل بزرگ هم حتی بزنه صعودی، ولی بعدش یهو بریزه. به خاطر اون خدمتتون عرض شود که واگرایی که بهتون گفتم، این واگرایی خیلی به شدت بزرگی است که احتمال نزول شدید رو میده. اگر که بخواد عمل بکنه به اون واگرایی، میتونه که خیلی به شدت یهو یه حرکت فصلی رو اصلا شروع بکنه. یه چیزی تو این مایه ها، یه ماهی بخواد مثلا بریزه. در مجموع ما حالا همراه هستیم دیگه با بازار تا ببینیم که چجوری میتونیم که حرکت هامون رو انجام بدیم.
من استاپ میکنم ویدیو رو که طولانی نشه. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. میبینیم که حالا در حرکت تقریبا به سقف مورد نظر ما رسیده و مثل دیروز داره بازی میکنه. خب اخبار پی پی آی میتونه وقتی به سود دلار میشه به ضرر داو جونز و شاخص ها میشه دیگه، یعنی میتونن نزول هم بکنن. باید دید که مثل سی پی آی عمل میکنه و به همون شدت میریزه یا اینکه نه اصلا میره بالا، حالا بعداً عکس العمل نشون میده. باید ببینیم که چطور عکس العمل نشون میده. خب تا 17-18 ثانیه دیگه بازار باز میشه و مشخص میشه که چه حرکتی میخواد بکنه. فعلا که داره این نوسان میزنه. باید ببینیم که چطور میخواد عمل کنه. آیا میخواد نزول بکنه؟ با احتیاط باید وارد بشیم. و بازار باز شد. منتظر میمونیم، صبر میکنیم تا به نقاط مهم ما برسه. ببینیم اون قدرت اصلی به کدوم سمت میره. اصولا پی پی آی به ضرر شاخص هاست دیگه، باید الان قاعدتا بریزه، ولی خب قدرت صعود هم زیاده دیگه، چون دیروز ناکنید هر چی که ریخته بود رو برگشت بالا، تازه سقفش هم شکوند. دوباره امروز داره این نزولی میکنه و فعلا که داره زوری میاد پایین دیگه. حالا این اف جی رو احتمال داره بخواد پر بکنه این اوردر بلاک و بخواد بهش عکس العمل نشون بده، ببینیم که چطور عمل میکنه. احتمال هم داره به این اف جی که من گفتم برسه. ما منتظر میمونیم. کندل پرقدرتی بست. باید ببینیم که آیا میخواد ادامه بده. بله خیلی پرقدرت. من یه ذره صبوری میکنم اینجا، چون بازی احتمال داره بکنه. اینجا احتمالش خیلی زیاده برسه به این اف جیه. من یه ذره میخوام صبر بکنم حقیقت، ببینم تکلیفش اصلا چی میخواد بشه. عجله نمیکنم. بله میبینید اینجا قشنگ داشت گول میزد. این یه تیکه هم من فروش نمیگیرم. تو این یه تیکه هم من فروش نمیگیرم که بیاد به این اف جی برسه، ببینیم به این چه عکس العمل نشون میده. ولی بالای این من یه ریسک میکنم، یعنی اگر برسه بهش من وارد معامله میشم و ریسک میکنم. میتونه هم از همین جاها بره بالا، ولی من احساس میکنم به این اوردر بلاک بخواد برسه. من ریسکم رو اینجا انجام میدم. آماده میشیم برای ورود. اگه برسه میتونیم رسیده حساب بکنیم، ولی خب استاپمون یه ذره. بله من وارد میشم. من وارد یک معامله خرید میشم و این ریسک رو کردم دیگه. این ریسک رو پذیرفتم برای خودم. حضورتون عرض شود که FVG و این اوردر بلاک میتونه که پرقدرت باشه. یک دقیقه همون هم در نظر میگیریم. میتونه هم محکم بشکنه بیاد پایین، ولی خب من دیگه حالا این ریسک رو پذیرفتم تا ببینیم که چطور عمل میکنه دیگه.
این عکس العمل رو نشون میده. حالا ببینیم که عکس العمل اصلی هست یا نه، یعنی احتمال داره بره بالا بکنه. بله پر قدرت به تیپی 1 ما رسید. حالا ممکن هم هستش که از اینجا دوباره بخواد بیاد پایین، ولی قدرتش زیاده. من سعی میکنم که این معامله، حالا چون نقطه بهینه‌ای وارد شدیم، روی تیپی 2 ریسک فری کنم، که چون این ممکنه پرقدرت همه رو پر بکنه بره بالا. حیفه دیگه بخوام از دستش بدم. یعنی فشار فروش هم بسیار زیاده، احتمالش هست که اصلا بشکنه و بیاد پایین، ولی باید دید دیگه. باید ببینیم که چه عکس العملی نشون میده. نقطه ورودمون نقطه ورود بهینه‌ایه دیگه. یه جورایی اینجا سطح مورد نظر من بوده و من بالای سطح هم وارد معامله خرید شدم دیگه. طبق پلنم عمل کردم. ما این رنج رو در نظر بگیریم، سقف کف، یعنی اگه این سقف و این کفش بوده، دیروز اومده یک فشار فروشی داشتیم و یه افزایش عمق رنجی داشتیم، یعنی رنجمون رو کفش رو افزایش داده، اومده بالا، سقفش رو زده، احتمال داره از همینجا بکنه بره بالا. خب بله، فکر میکنم که شروع کرده حرکتش رو. اگه اشتباه نکنم این FEG اینجا میتونه که مهم باشه، میتونه که بازی بکنه. من تیپیمو میذارم تیپی 3، ریسک فری هم میکنم چون تیپی 1.5 مونم رد شد دیگه. وای میسیم ببینیم که چطور عمل میکنه دیگه. بسیار پرقدرت به تیپی 2 ما رسید. من روی تیپی 2 ریسک فری میکنم، امیدوارم که پرقدرت بکنه بره بالا. بسیار پرقدرت تیپی 2 ما رو دید. خب داره بازی میکنه یه ذره، امیدوارم که نیاد یهو پایین، چون اینجا FEG هم هست، نقطه مهمی هستش. ما این ریسک رو کردیم دیگه. نقطه ورودمون بهینه است. میخوایم که حداقل تیپی 3 رو حداقل بگیریم. بله تیپی 2 رو رد کرد، پرقدرت، بسیار پرقدرت. یه ذره دیگه بره بالاتر. من رو تیپی 2 ریسک فری میکنم. هنوز نکردم، ریسک فری ما انجام ندادم. خب فعلا که امیدوارم یه مقدار پرقدرت‌تر بره بالا که من بتونم ریسک فریمو بذارم که حیف نشه دیگه. بله گذاشتم دیگه. حالا امیدواریم که برسه به تیپی 3 مون. ما دیگه الان خیالمون راحته، تیپی 2 مون رو دیگه گرفتیم حداقل. من میخوام بیام بیرون از معامله، همینجا میام بیرون تیپی 2.5، چون به خاطر اینکه احتمال داره اینجا اینو بخواد ببنده، میتونه خیلی پرقدرت بره بالا، ولی اینجا میتونه نوسان بزنه، بیاد یه موقع تیپی 2 مون رو بزنه، ولی پرقدرت دیگه. تو تیپی 3 مون هم داره میره، ولی خب ما ریسک نمیکنیم. بله تیپی 3 مون هم دید. یه مقدار باید صبر میکردیم، اشکالی نداره، ما طمع نمیکنیم دیگه. این که بخوایم حالا طمع بکنیم و ریسک بکنیم، یه مقدار تو این شرایط واسمون سنگین تموم میشه. ما معامله خیلی خوبی زدیم و تقریبا تمام ضررهامون رو جبران کردیم. نقطه بهینه، دیدید چه نقطه بهینه دقیقی رو مشخص کردیم، نوکش وارد معامله شدیم، چون این FEG و این اوردر بلاک با هم همپوشانگی داشته باشن میتونه که حساس باشه. اینجام درسته به تیپی 3 ما رسید، ولی خب ریسک داشت دیگه. من نقطه خوبی خارج شدم، 2.5 تیپی رو به راحتی گرفتیم و خدا رو شکر خوب بود برامون دیگه. و این هم از معامله امروزمون.
بله خدا رو شکر یه معامله بسیار شیرین و خوب زدیم و تیپی 2.5 رو تونستیم بگیریم و میتونستیم نگه داریم معامله رو، اما من خواستم که ریسک نکنم و به روزی خودم قانع باشم و این خیلی مهمه که نخوایم معامله‌مون رو خراب کنیم. درسته من حالا رو تیپی 2 معامله رو ریسک فری کرده بودم، ولی حالا رو تیپی 2.5 بستمش دیگه که نخوام ریسک بکنم. حضورتون عرض شود که امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.